امام حسین آمد به بالین ابوالفضلش، موقعی آمد دیدن عمود آهنین به سر ابوالفضل، مغزش رو از هم متلاشی کرده. خون آمده چشمای ابوالفضل رو گرفته. امام حسین زر برادرش رو در بغل گرفت، نالای دلخراش سر داماد. چرا ای غرق خون از که صحرا بر نمیخیزه، حسین آمد به بالینت تو از جا بر نمیخیزه. برادر فکر کنم دیگه قدرت نداری از زمین بلند شوی به استقبال برادرت حسین. تو قدر بی ادب و بی وفا نبوده، اما همکنون دیگه عذر نداره. چند ساعت قبل با هم نماز به جماعت خواندیم، نماز ظهر به جماعت خواندیم. حالا موقع نماز عصر برادر آیا قدرت نماز خواندن داری یا نه؟ هم نمازی عصر را با هم، نمازی ظهر را با هم ادا کردیم و در مقتل بود وقتی نمازی است رو از جا بر نمیخیزه. برادر یاورم بودی، امیری لشکرم بوده، زی اکبر بهترم بوده. برادر جان برادر جان، یک وقت صدای ضعیفانه ابوالفضل بلند شد. برادر بیشتر از این دیگه مرا شرمسار نکن، من دیگه قدرت برخواستن ندارم، اما خواهش دارم دیگه مرا از اینجا حرکت نده، مرا به خیمگان نبر، به خاطر که من جواب اطفال تو را داده نمیتوانم. من دنبال آب آمده بودم، برادر یاورت بودم، امیری لشکرت بودم، غلامی یک برد بودم. برادر جان خدا حافظ و صلی الله علیکم یا اهل بیت النبوه.